در این ویدیو به واکنش هنرمندان و بازیگران به انتخابات ریاست جمهوری و عکس و فیلم و نظرات هنرمندان معدودی که رأی دادن، همچنین دلیل عدم حضور اکثر هنرمندان در این انتخابات میپردازیم. با ما همراه باشید. برخی هنرمندان از جمله بازیگران و مجریان تلویزیون دیروز با حضور در پای صندوق‌های رأی در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کردند. محسن افشانی بازیگر پرحاشیه از جمله بازیگرایی بود که به همراه همسرش در این انتخابات حاضر شد و عکس خودش و همسرش با چهره خندان به سرعت در فضای مجازی منتشر شد. آزاده آل ایوب یا خاله نرگس هم عکسی از خودش با لبی خندون در حال رأی دادن منتشر کرد. اما ملیکا زارعی که اونو با اسم خاله شادونه میشناسین، با انتشار عکسی در استوری نوشت: دوستان عزیز، چون دیدم خیلی کنجکاو بودید که من به کی رأی دادم، باید بگم که فردا متوجه میشید که رأی من کی بوده. راحله امینیان مجری صدا و سیما نوشت: خبرنگار نیویورک تایمز وقتی متوجه نوع شغل من شد کلی اظهار لطف و محبت کرد و گفت امیدوارم در نجف ببینمت. تعجب کردم. از مترجمش پرسیدم چرا این جمله رو گفت. آقای مترجم گفت ایشون به شدت حضرت علی رو دوست دارن و بارها به نجف سفر کرده، در حالی که اصلا مسلمون نیست. داوود میرباقری کارگردان مطرح و شناخته شده کشور که این روزا در حال ساخت سریال سلمان فارسیه، از جمله چهره‌هایی بود که دیروز برای انتخابات 14مین دوره ریاست جمهوری رأی داد. بهزاد کاویانی از مجریان و گزارشگران صدا و سیما هم با حضور پای صندوق‌های رأی در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کرد. المیرا شریفی مقدم هم با عکس خوشحال خودش پای صندوق‌های رأی توجه خیلی‌ها رو به خودش جلب کرد. اما مهران رجبی در مصاحبه با خبرگزاری تصنیم گفت با دیدن صفای مردم پای صندوق‌های رأی همدیگر رو باور می‌کنیم. فقط این کشور مال ماست و هر جای دیگه پامونو بذاریم قربتی حساب میشیم. در کشورهای دیگه هر چقدر که با ما مهربون باشن، اما بالاخره به یه چشم دیگه ما رو نگاه میکنن و با حضورمون در انتخابات میتونیم کشورمون رو آباد کنیم. داریوش ارجمند بازیگر سینما و تلویزیون هم با حضور در ورزشگاه شیرودی در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کرد. علیرضا یونچی داور مسابقه میدان که با موتورسیکلت اومد به خبرنگار گفت با هر وسیله‌ای حتی اگر کفشم هم پیدا نمی‌کردم با دمپایی می اومدم. وظیفه ابزار نمیشناسه. وظیفه داریم کارمون رو انجام بدیم. من اومدم به عنوان صاحب خونه 4 سال مستاجرم رو انتخاب کنم. هر کی رأی نده مالکیتی نداره. من اومدم تعیین بکنم. قصور هم داشته باشه وای میسم خفتگیری هم میکنم. کمال تبریزی کارگردان سینما هم از جمله هنرمندایی بود که رأی داد. اما قبل از اینکه ببینیم واکنش دیگر هنرمندان به مشارکت در انتخابات چی بوده، لطفاً برای حمایت از ما همین الان تا یادتون نرفته ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید و با زدن زنگوله کنارش از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. هومن حاجی عبداللهی دوبلور مجری بازیگر سینما و تلویزیون نوشت واقعا امیدوارم گزینه 47% که میگن فرقی نداره نظرشون عوض شه. واقعا فرق میکنه کی رئیس جمهور بشه. هممون با گوشت و خونمون درک کردیم. اما واکنش عباس جمشیدیفر و علیرضا زاکانی خیلی جالب بود. علیرضا زاکانی که در جمع طرفداران خودش در میدون امام حسین به صراحت گفته بود من دفعه گذشته به خاطر شهید رئیسی کنار رفتم، اما این بار کنار نمیرم. ما محکوم در صحنه هستیم تا حق مردم رو بگیریم. عباس جمشیدیفر در واکنش به انصراف ایشون گفت تا آخر میموندی دیگه، حالا چطور میخوای جواب خدا رو بدی؟ احمد ایران دوست هم در واکنش به مشارکت کم مردم در انتخابات گفت اتفاق مشارکت ناراحت کننده بود. مردم از خیلی چیزا ناراحت هستند. مردم خوبی داریم ولی ناراحت هستند و انتقادات شدیدی نسبت به عملکرد اصولگراها و اصلاح طلبا دارند. نظام باید چاره‌ای بیاندیشد. مشارکت در همستر بیشتر از انتخابات بود. والله مردم به یه موش بیشتر اعتماد دارند.
برزو ارجمند گفت زاکانی گفته بنزین و گاز و برق رو در نظر بگیرید. به هر خانواده 3 نفره معادل 20 گرم طلا در سال یارانه داده میشه. یک خانواده 5 نفره 110 میلیون در سال یارانه داره و اعتباری به میزان طلا به اونها داده میشه که مسئول از تورمه. نتیجه در انتخابات هرچی دلتون خواست بگید چون مهم نیست، بعدش انصراف میدین دیگه. همشون همینن. پرستو صالحی هم گفت تکلیف من که همیشه روشن بوده، هیچ وقت رأی ندادم، حمایت هم نکردم. بی احترامی هم به اونهایی که رأی دادن نمی کنم چون اینم به نظرم درست نیست. ولی اون رفقایی که 2 سال دیگه میخوان بگن باز گول خوردیم و بین بد و بدتر انتخاب کردیم، شما میمونید و وجدان خودتون. ما مرده و شما زنده. در انتخابات ریاست جمهوری قبل از سال 1400 حضور هنرمندان و حمایت اونها از نامزدهای انتخاباتی بسیار مشهود بود. اما در انتخابات ریاست جمهوری 1403 این اتفاق رخ نداد. در سالهای 1392 و 1396 هنرمندان و ورزشکارای بسیار زیادی از حسن روحانی حمایت کردند و علاوه بر نوشتن بیانیه حتی در کلیپ‌های تبلیغاتی حضور داشتند و در همایش‌های کاندیدای مد نظرشون حضور پیدا می‌کردند. اما بعد از سال 96 این قضیه کم رنگتر شد و در انتخابات این دوره تقریباً به 0 رسید. در دوره‌های قبل مرسوم بود که فیلمسازان مطرح فیلم‌های تبلیغاتی نامزدهای ریاست جمهوری رو می‌ساختند. اما میشه گفت هنرمندان به سکوت محض یا انفعال کامل رسیدن. یکی از دلایلش اینه که وقتی دیدن نامزدی که از او حمایت می‌کردن نتونست حداقل شعارهایی که داده بود و عملی کنه. اما دلیل اصلی کنار کشیدن هنرمندان اینه که مردم و مخاطبان مدام توی شبکه‌های اجتماعی این اتفاق رو به هنرمندان با ادبیاتی تند گوشزد می‌کردن و در هر بزنگاهی و به هر دلیلی مدام افرادی بودند که به هنرمندان میگفتن حمایت شما از فلان شخص نتیجهش چی شد؟ حالا هر کدوم از این نامزدها رئیس جمهور بشه باید به این فکر کنه که چجوری میتونه دوباره هنرمندان رو به مشارکت در انتخابات برگردونه، که البته برای رسیدن به این هدف باید اول دل مردم و جامعه رو به دست بیاره. مرسی که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر بشید.